آیا شما هم فکر می کنید که زندگی خاندان‌های سلطنتی در طول تاریخ شیرین و بی‌دغدغه بوده است؟ برخلاف ظواهر فریبنده و ثروت ناتمام، بسیاری از آنها با چالش‌های بسیار سخت و پیچیده‌ای روبرو بودند که در دل تاریخ پنهان مانده است. داستان زندگی اسرارآمیز کلئوپاترا ملکه نیل یکی از این روایت هاست. او نه تنها یک پادشاهی قدرتمند رو رهبری میکرد، بلکه در زندگی شخصی خود نیز با مشکلاتی بزرگ مواجه بود. کلئوپاترا فرزندش را نه از شوهرش بلکه از افسر ارتش اسکندریه به دنیا آورد، اما وقتی تصمیم گرفت که افسر را از زندگیش طرد کند، افسر در تلاش برای انتقام فرزند ملکه را می‌دزدد. او خود را پدر آن طفل می‌داند و خیال می‌کند که می‌تواند عشق و توجه ملکه را دوباره به دست بیاورد و یا از ملکه انتقام بگیرد. ملکه متوجه این نقشه شوم می شود و دستور می دهد که در سرتاسر اسکندریه به دنبالش بگردند، اما نه تنها افسر پیدا نمی شود، بلکه آنچه که به دست می آید جسد بیجان طفل کلئوپاتراست که در یک خانه متروکه در اسکندریه یافت می شود. با ما همراه باشید تا گوشه ای از اسرار زندگی این ملکه افسانه‌ای را بشنوید و ببینید که چگونه قدرت، عشق و انتقام در زندگی او تداخل می کنند. بیایید با هم به عمق این داستان برویم. کال مدت 1 ماه مرخصی گرفت تا بتواند کودکانی را که روی رود نیل میانداختند تا آب آنها را به نقاط دور دست ببرد به دست بیاورد و مشاهده کند که کدام یک از آن شبیه به پسرش است. یک عده از کودکانی که از روی آب گرفته می شدند دختر بودند و کال به آنها توجه نداشت. کال فقط به پسر بچه ها توجه می کرد و بعد از اینکه آنان را از شط نیل می گرفت دقت می کرد که شبیه به فرزند او هست یا نه. اگر می دید پسر بچه ها شبیه به فرزند او نیستند، باز آنها را در ظرفی که طفل را آورده بود قرار می داد و به آب می سپرد. من و همه کسانی که در مصر زندگی می کنند می دانیم کودکانی که به آب نیل سپرده می شوند اکثراً شیرخوارانی هستند که بیش از 1 یا 2 یا 3 روز از عمرشان نگذشته و کمتر اتفاق می افتد که شیرخواران بزرگ را به آب نیل بسپارند، چون وقتی طفل شیرخوار قدری بزرگ شد طوری عزیز دل والدین می شود که نمی توانند دل از او برکنند و او را در محفظه‌ای بگذارند و روی آب نیل رها کنند. طفل کلئوپاترا و کال یک کودک شیرخوار 2-3 روزه نبود که بتوان او را با یک شیرخوار 2-3 روزه دیگر عوض کرد. یک روز که من میبایست نزد کال میرفتم و طفلش را به او نشان میدادم، تصمیم گرفتم که از خارج کردن طفل از کاخ سلطنتی خودداری کنم، چون میفهمیدم که کال برای یافتن کودکی شبیه به فرزند خود دچار اشکال شده، لذا ممکن است ناگهان طفل کلئوپاترا را از من برباید و برود. اگر کال آن کودک را از من میربود و میرفت و با کشتی از اسکندریه خارج میشد، دست پادشاه مصر و ملکه هم به او نمیرسید تا فرزند خود را از وی بگیرند. اگر کال دیوانگی میکرد و طفل را از من میربود، اگر دستگیرش میکردند، پس از اینکه طفل را از او میگرفتند، کال با سخت‌ترین عقوبت‌ها به هلاکت میرسید. آن روز من بدون اینکه طفل کلئوپاترا را از کاخ سلطنتی خارج کنم از آنجا بیرون آمدم و نزد کال رفتم و دیدم که طفلی را در آغوش گرفته است. از کال پرسیدم این طفل را چه موقع پیدا کردی؟ کال گفت این طفل را
من پریروز از شط نیل گرفتم و دیدم که خیلی شبیه به فرزند من است. امروز او را آوردم تا با فرزند خود عوض کنم. آنگاه حیرت زده پرسید: شرمیون، تو برای چه امروز طفل را از کاخ خارج نکردی تا من بتوانم او را با این پسر بچه تعویض کنم؟ گفتم: کال، تو خوب میدانی که من یک کنیزم و از خود اختیاری ندارم. روزهای دیگر که من طفل را از کاخ سلطنتی خارج می کردم کسی ممانعت نمی کرد، ولی امروز وقتی می خواستم طفل را از کاخ خارج کنم کلئوپاترا مرا دید و گفت: شرمیان، بچه را کجا میبری؟ من که جوابی نداشتم بدهم مضطرب شدم و گفتم طفل از خواب بیدار شده بود و او را در بغل گرفتم تا بگردانم که خوابش ببرد. و چون دیگر نمی توانستم طفل را از کاخ سلطنتی خارج کنم، او را به طرف گهواره‌اش بردم و در آنجا خوابانیدم و خود به تنهایی آمدم تا به تو بگویم که امروز نتوانستم کودک را از کاخ خارج کنم. کال گفت: بد شد، خیلی بد شد. من امروز یقین داشتم خواهم توانست که طفل را معاوضه کنم. آیا نمی توانی به کاخ مراجعت کنی و از غفلت کلئوپاترا و دایه کودک استفاده کنی و طفل را به اینجا بیاوری؟ گفتم امروز دیگر این کار از من ساخته نیست، زیرا ساعتی که من بتوانم کودک را از کاخ سلطنتی خارج کنم گذشته است. آن وقت من از کال پرسیدم: تو این طفل را چطور نگه می‌داری؟ کال گفت: در این شهر خانه‌ای فراهم کردم و زنی را که خدمتکار است با آن خانه بردم و آن زن 2 روز است که این طفل را با شیر گاو تغذیه می‌کند. بعد کال طفل مزبور را در آغوش من نهاد و گفت: شرمیان، تصدیق کن که این کودک تفاوتی با کودک من ندارد. من کودک را در بر گرفتم و به تماشای او مشغول شدم و دیدم که چشمهای طفل شباهت زیادی به چشمهای فرزند کال و کلئوپاترا دارد، اما رنگ پوست بدن او با رنگ پوست بدن فرزند کلئوپاترا تفاوت داشت و من فکر می کردم که محال است دایه کودک و حتی خود کلئوپاترا متوجه تغییر رنگ پوست بدن طفل نشوند و نفهمند که کودک را عوض کردند. کلئوپاترا از نژاد یونانی بود و کال از نژاد ایرانی سوریانی و فرزند آن دو پوست روشن داشت و هر کس میدید میفهمید که کودک از زیبایی یونانی و شرقی برخوردار است. اما اطفالی که به تبعیت جریان آب نیل از مصر اولیا به طرف مصر سفلا می آمدند همه فرزندان بومیان مصری بودند. گفتم: کال، این طفل فقط از لحاظ چشم شبیه به فرزند تو است و پوست بدنش شباهتی به پوست بدن فرزند کلئوپاترا و تو ندارد. از این گذشته سن این طفل کمتر از سن فرزند تو است و اگر بخواهیم او را با فرزند تو عوض کنیم متوجه می شوند. هنوز نه تو فرصت کرده ای که فرزند کلئوپاترا را به دقت معاینه کنی نه من. در بدن هر طفل نشانه هایی وجود دارد که فقط مادر و پدر و دایه‌اش از آن اطلاع دارند. اگر این طفل با فرزند کلئوپاترا تعویض شود بدون تردید متوجه می شوند که طفل تعویض شده است. کال گفت: 1 ماه است که من کنار شط نیل رفته و هر مرتبه که محفظه‌ای را روی آب می دیدم باقای خود را به آن می رسانیدم تا بدانم نوزادی که با آب داده شده پسر است یا دختر. من بعد از 1 ماه جستجو توانستم این کودک را که شبیه به پسر من است به دست بیاورم و اینک از تو می خواهم که آن را با فرزند کلئوپاترا تعویض کنی و تازه تو شروع به ایراد گرفتن می کنی و می گویی که رنگ بدن طفل مثل رنگ بدن فرزند من نیست و پسر من از نژاد یونانی و شرقی است و این طفل از نژاد بومی مصر. گفتم: کال، تو میدانی که من به تو علاقه دارم.
اگر به تو علاقه نداشتم آیا ممکن بود هر هفته یک مرتبه فرزند کلئوپاترا را از کاخ سلطنتی خارج کنم تا تو او را ببینی؟ در صورتی که اگر کلئوپاترا میفهمید من بدون اجازه او فرزندش را از کاخ سلطنتی خارج کرده‌ام، مرا با شدیدترین عقوبت‌ها به هلاکت می‌رسانید. پس آنچه من میگویم به نفع تو است. من نمیخواهم وضعی پیش بیاید که تو مقام نظامی و جان خود را از دست بدهی. ضمناً قدری هم در فکر خود هستم، چون اگر بدانند که من برای تعویض طفل به تو کمک کردم با عقوبت شدید جان خواهم سپرد. کال گفت شرمیون، آیا تو حاضر نیستی که برای تعویض طفل به من کمک کنی؟ گفتم من برای همه نوع کمک حاضرم، مشروط بر این که کمکی مفید باشد و تو با طرزی عاقلانه طفل را تعویض کنی. عوض کردن این کودک با طفل کلئوپاترا دیوانگی است. کال گفت شرمیون، اگر تو خواهان من بودی اینقدر ایراد نمی گرفتی. گفتم من خواهان تو هستم و قبل از اینکه تو محبوب کلئوپاترا شوی من تو را میخواستم. آیا به خاطر داری آن شب که تو در مسافرخانه سور بودی من نزد تو آمدم؟ در آن شب محبت من نسبت به تو مرا به آنجا کشید. من امروز هم مانند آن روز خواهان تو هستم و از تو هیچ گله ندارم که چرا به کلئوپاترا بیش از من توجه کردی. هر جوان دیگری به جای تو بود به کلئوپاترا بیش از من توجه می‌کرد، چون او یک ملکه است و من یک کنیز. ولی آنچه تو از من می‌خواهی کاری است محال. من نمیگویم که عوض کردن کودک محال است. میتوان کودک را به سهولت عوض کرد و به جای پسر کلئوپاترا پسری دیگر را در گهواره خوابانید. ولی نتیجه ای که از این تعویض به دست می آید برای تو منفی است. به همین جهت میگویم نمیخواهم شریک عملی بشوم که نتیجه آن بدبختی تو خواهد شد. کال گفت بسیار خوب شرمیون، خود من بدون کمک تو طفل را تعویض خواهم کرد. گفتم کال این کار را مکن، زیرا خود را نگونبخت خواهی کرد. من میدانم که پسر کلئوپاترا فرزند تو است، نه فرزند برادر او. ولی این پسر اگر در کاخ سلطنتی نزد کلئوپاترا بماند پادشاه خواهد شد و روزی بر کشور مصر سلطنت خواهد کرد. در صورتی که هرگاه پسر تو باشد و تو او را بزرگ کنی، من بعید می‌دانم که وی حتی یک یوزباشی مثل تو بشود. اما اگر در کاخ سلطنتی به سر ببرد و در آنجا بزرگ شود، بعد از بطلمیوس 14 بدون تردید پادشاه مصر خواهد شد. تو اگر پسر خود را دوست می‌داری باید در فکر آتیش نیز باشی و بفهمی که برای او سلطنت مصر بهتر از این است که یک فرد عادی شود. کال گفت شرمیون، من این قسمت از گفته تو را تصدیق می کنم و این پسر اگر در کاخ سلطنتی بماند بعد از بطلمیوس 14 پادشاه خواهد شد. ولی غرور من نمیگذارد که من با ادامه به سر بردن این پسر در کاخ سلطنتی موافقت کنم. من به خود میگویم که این پسر از آن من است، باید نزد من زندگی کند و من هر طور که میل دارم او را بزرگ کنم. من برای پسرم آموزگار استخدام خواهم کرد تا خواندن و نوشتن را به او بیاموزد تا بعد از اینکه بزرگ شد بتواند مشاغل مهمی را عهده‌دار شود. اگر پسر من بر کاخ سلطنتی بماند و در آنجا بزرگ شود و آنگاه به مقام سلطنت برسد به من مربوط نیست، چون او را فرزند دیگران می‌دانند و خود او هم یقین خواهد داشت که فرزند بطلمیوس 14 است. اما اگر نزد من زندگی کند و در خانه من بزرگ شود، حتی اگر فقط یک یوزباشی شود، من مباهات خواهم کرد برای اینکه میدانم فرزند من یوزباشی شده است. گفتم کال
من زیادتر از این در خصوص خطر تعویض طفل با تو صحبت نمی کنم. اگر بعد از این توضیحات باز میل داری که فرزند کلئوپاترا را بربایی، به تو میگویم که من به تو کمک نخواهم کرد، چون اگر به تو کمک کنم مرتکب خیانت شده ام و با این عمل نه فقط نسبت به کلئوپاترا خیانت خواهم کرد، بلکه به تو نیز خیانت می کنم، چون تو را به سوی مرگ خواهم فرستاد. کال گفت شرمیان، تو در آغاز با عوض کردن طفل موافق بودی و چه شد که اینک تغییر رأی داده ای؟ گفتم در آغاز من از شنیدن صحبتهای تو فکر می کردم که تعویض طفل کاری است ممکن و سبب سوء ظن مادر و دایه‌اش نمی شود، اما امروز می فهمم که این کار ممکن نیست و کلئوپاترا و دایه طفل می فهمند که کودک عوض شده و تو را به مجازات خواهند رسانید. اگر می توانستی طفلی را پیدا کنی که پسر بچه و از حیث سن و رنگ پوست بدن و چشم و نشانی های کالبد شبیه به فرزند کلئوپاترا باشد، خود من طفل را عوض می کردم و طفلی را که تو یافته بودی به جای طفل کلئوپاترا در گهواره می خوابانیدم و فرزند او را برای تو می آوردم، ولی این طفل را که تو آورده ای نمی توان به جای او قرار داد. کال دیگر صحبت نکرد و من از او جدا شدم و به کاخ سلطنتی مراجعت کردم. 3 روز بعد هنگامی که از یک طرف باغ به طرف دیگر می رفتم، نظرم به قیافه یک شاگرد باغبان افتاد که وسط باغچه نشسته بود و علفهای هرز را وجین می کرد. تا شاگرد باغبان را دیدم شوکه شدم، برای اینکه دانستم کال است. تیپ و زیبایی کال طوری بود که من هیچ کس را با او اشتباه نمی گرفتم. با اینکه کال لباس شاگرد باغبانها را پوشیده بود، زیبایی او از دور جلب توجه می کرد. من تا کال را در آن لباس دیدم فهمیدم برای این آمده است که فرزند کلئوپاترا را برباید، ولی نمیدانستم کودکی را که از شط نیل گرفته کجا گذاشته است. در کاخ سلطنتی محلی نبود که کال بتواند طفل از آب گرفته را در آنجا جا بدهد. با اینکه من از این مسئله آگاه بودم، آن روز همه قسمت‌های کاخ سلطنتی را که ممکن بود کال آن طفل را در آنجا قرار بدهد از نظر گذرانیدم، اما طفل مزبور را در آنجا ندیدم. این بود که متوجه شدم کال آن طفل را در خارج از کاخ سلطنتی و در خانه‌ای که میگوید اجاره کرده نگاه داشته است. شاگردان باغبانها شبها در کاخ سلطنتی میخوابیدند و محل خواب آنها یک اتاق کوچک واقع در ضلع جنوبی باغ بود و من میفهمیدم که کال شبها در آن خانه خواهد خوابید تا بتواند فرزند کلئوپاترا را برباید. می توانستم حدس بزنم کال چطور وارد کاخ سلطنتی شده است. کال که در ارتش مصر درجه سنتوریون داشت، به واسطه یکی از همقطاران خود یا به واسطه یکی از افسران ارشد و شاید به واسطه لگات یعنی فرمانده لژیونی که وی در آن خدمت می کند، به باغبان باشی باغ سلطنتی توصیه کرد که جوانی را که از منسوبین کال است به سمت شاگرد باغبانی بپذیرد. باغبان باشی هم توصیه مزبور را قبول کرد. همان روز یا روز بعد کال با لباس غیر نظامی خود را به باغبان باشی معرفی کرد و گفت من همانم که به تو توصیه شده ام تا در باغ سلطنتی باغبانی کنم. از آن به بعد کال طبق دستور باغبان باشی در باغ سلطنتی شروع به کار کرد تا آن روز که من وی را دیدم. در کاخ سلطنتی مصر صحبت کردن کنیزان با باغبانها ایرادی نداشت، اما من
آن روز بعد از اینکه کال را دیدم به او نزدیک نشدم و با وی صحبت نکردم. اگر من به او نزدیک می شدم و با او صحبت می کردم، بعد از اینکه مسئله تعویض فرزند کلئوپاترا آشکار می شد، مرا شکنجه می کردند و به قتل می رسانیدند. من به کال علاقه داشتم و نمی خواستم او کشته شود، اما او حرف مرا قبول نکرد و قصد داشت که خود را به خطر بیندازد و من نمی خواستم با کال خود را گرفتار خطر کنم. من حتی نخواستم به کلئوپاترا بگویم که کال خود را ملبس به لباس شاگرد باغبانها کرده و قصد دارد که فرزندش را برباید، زیرا اگر این حرف را به کلئوپاترا می گفتم کال به قتل می رسید و نمی گذاشتند زنده بماند. اگر خود کلئوپاترا نمی خواست کال را به قتل برساند، شوهرش بطلمیوس او را می کشت. اگر من آن موضوع را به کلئوپاترا نمی گفتم، کال فرزند ملکه مصر را می ربود و طفلی دیگر را به جایش می گذاشت، آن هم طفلی که به طور حتم شناخته و معلوم می شد که فرزند ملکه نیست. سکوت من خیانت به شمار می آمد و بعد از اینکه فرزند ملکه مصر ربوده می شد، من که خود را گناهکار می دانستم، نمی توانستم حقیقت را به کلئوپاترا بگویم و نه قادر بودم که از ابراز حقیقت خودداری کنم. در صورت اول کال به قتل می رسید و در صورت دوم من احساس گناهکاری می کردم. در بین این دو مشکل تنها چیزی که مرا تسلی میداد این بود که هرگاه فرزند کلئوپاترا از طرف کال ربوده شود، جنایتی صورت نگرفته، برای اینکه آن طفل فرزند کال است، نه طفل بطلمیوس 14. روز بعد من صبح زود از خواب برخاستم و از پنجره اتاق خود باغ سلطنتی را از نظر گذرانیدم و دیدم که کال در باغ است. او متوجه من نشد، برای اینکه وی نمیدانست اتاق من کجاست. جز کال در آن موقع هیچ باغبانی در باغ نبود و تصور نمی کردم که غیر از من کسی از سکنه کاخ بیدار باشد. من دیدم که کال بعد از اینکه قدری روی زمین خم شد، رفت و از گوشه باغچه و زیر علفها چیزی را برداشت. با اینکه بین من و کال فاصله زیاد بود، من فهمیدم آنچه آن جوان برداشته یک طفل است. بعد کال با گام‌های بلند به قسمتی از کاخ نزدیک شد که من در آنجا بودم. کلئوپاترا ملکه مصر در همان قسمت می‌خوابید و دایه‌ای که مراقب فرزند کلئوپاترا بود نیز در آنجا استراحت می‌کرد. من از تهور کال حیرت می‌کردم، چون او می‌خواست وارد اتاق دایه شود و طفلی را که با خود آورده بود به جای طفل کلئوپاترا در گهواره بگذارد و فرزند ملکه مصر را با خود ببرد. اگر دایه یا یکی دیگر از سکنه کاخ سلطنتی از خواب بیدار میشد و کال را میدید و فریاد میزد، او را دستگیر میکردند. من فهمیدم برای چه کال آن موقع از روز را برای تعویض فرزند کلئوپاترا انتخاب کرده است. بهترین موقع برای تعویض همان موقع بود، چون سکنه کاخ از خواب بیدار نشده و همه از خواب شیرین سحرگاه بهره مند می شدند. این بود که کال می توانست خود را به اتاق دایه نزدیک و طفل کلئوپاترا را عوض کند. کال از باغ وارد اتاق دایه شد و من او را ندیدم. بعد از چند لحظه وی را دیدم که از آنجا خارج شد و با خود طفلی داشت. کال بدون شتاب راه می رفت تا کسی به او مظنون نشود
وقتی دور شد دیدم که طفل را در عرابه‌ای کوچک که علف‌های باغ را در آن می‌ریختند نهاد و روی طفل علف ریخت. در باغ سلطنتی رسم بر این بود بعد از اینکه علف‌های هرز را بجین می‌کردند یا شاخه درختان را می‌زدند، آنها را در عرابه‌های دستی می‌ریختند و از باغ خارج می‌کردند و در مکانی می‌ریختند و دیگران آن را می‌بردند. کال به بهانه خارج کردن علف‌های هرز طفل را با عرابه دستی از باغ سلطنتی خارج کرد و من به خود گفتم که دیگر کال را نخواهم دید. بعد از اینکه کال فرزند کلئوپاترا را از باغ خارج کرد من طوری پریشان شدم که نمی‌توانستم لحظه‌ای آرام بگیرم. با اینکه می‌دانستم پسری که کال از باغ خارج کرده فرزند خودش بوده و او مال خیش را برده و مبادرت به سرقت نکرده است، خود را مسئول می‌دانستم و فکر می‌کردم که وظیفه من این بود که کلئوپاترا را از حضور کال در باغ مطلع کنم و به او بگویم که وی آمده تا طفلش را برباید و با خود ببرد. ولی اگر من نزد کلئوپاترا میرفتم و به او میگفتم که کال بدون اجازه وارد باغ شده و به شکل باغبانها در آمده و قصد دارد که فرزند ملکه را با طفل دیگر عوض کند، کال به قتل میرسید. پس از اینکه کال از باغ خارج شد من گوش فرا دادم تا بشنوم آیا صدای گریه طفل به گوشم میرسد یا نه، ولی صدایی از کودک نشنیدم تا اینکه دایه از خواب بیدار شد. هر وقت دایه از خواب بیدار می شد من صداهایی که از اتاقش می آمد می شنیدم و می فهمیدم که بیدار شده است. دایه هر روز بعد از اینکه از خواب بیدار می شد به طرف گهواره طفل می رفت و به کودک شیر می داد. آن روز هم مثل روزهای قبل به طرف گهواره رفت و من که می دانستم دایه بعد از بیدار شدن از خواب به طفل شیر خواهد داد، از اتاق خارج شدم و به باغ رفتم تا بتوانم ضمن قدم زدن در باغ درون اتاق دایه را ببینم و مشاهده کنم که بعد از مشاهده طفل جدید چه خواهد کرد و آیا متوجه خواهد شد طفل کلئوپاترا را عوض کرده اند و آیا آن کودک شیرخوار پستان دایه را خواهد گرفت و از آن شیر خواهد خورد. من می‌دانستم لباسی که کال بر آن طفل پوشانیده از پارچه کتان است که لباس معمول همه مصری هاست، با این تفاوت که توانگران از کتان اعلا لباس تهیه می کنند و افراد کم بضاعت با کتان نامرغوب لباس می دوزند. لباس فرزند کلئوپاترا هم از کتان، اما کتان مرغوب بود. من که در باغ بودم دیدم که دایه پس از نزدیک شدن به گهواره طفل را از گهواره خارج کرد و در آغوش گرفت تا به کودک شیر بدهد. هنگام در آغوش گرفتن طفل در قیافه دایه کوچکترین اثری نمایان نشد که نشان بدهد وی متوجه تغییر کودک شده است و وقتی پستان خود را در دهان طفل نهاد باز در قیافه‌اش اثری نمایان نشد و وضع او نشان میداد که طفل پستان دایه را گرفته است و مشغول شیر خوردن است. من از نادانی دایه بسیار حیرت کردم و تصور نمی کردم که آن زن آنقدر کم هوش باشد. با خود گفتم که دایه متوجه تغییر طفل نشد، ولی کلئوپاترا زنی است باهوش و متوجه تغییر طفل خواهد شد. در کاخ سلطنتی اسکندریه رسم بر این بود که در میانه روز دایه طفل را در بر می گرفت و او را نزد کلئوپاترا و برادرش می برد و آن زن و شوهر قدری طفل را نوازش می کردند و دایه کودک را بر می گردانید و در گهواره می خوابانید.
آن روز هم در موقع مقرر دایه طفل را در آغوش گرفت تا نزد پادشاه و ملکه مصر ببرد. بطلمیوس 14 آن روز در کاخ سلطنتی حضور نداشت و رفته بود تا کنار رود نیل مرغابی صید کند. همین که دایه به راه افتاد، من خود را به اتاق کلئوپاترا رسانیدم و جزو مستخدمین ایستادم. پیش از اینکه دایه با طفل وارد اتاق کلئوپاترا شود، طفل که شاید خواب بود، بر اثر گرسنگی یا به علت دیگری از خواب بیدار شد و گریست. کلئوپاترا گفت: بچه من امروز طور دیگری گریه می کند. تصور می کنم که ناخوش است و ناخوشی صدایش را تغییر داده است. دایه قبل از اینکه طفل را به کلئوپاترا بدهد، پستانش را در دهان کودک نهاد و طفل آرام گرفت و مشغول مکیدن شیر شد. حتی در آن موقع با اینکه دایه صدای کودک را شنید، متوجه نشد طفلی که در آغوش گرفته فرزند کلئوپاترا نیست. پس از اینکه کودک از شیر خوردن سیر شد، سر را متوجه اطراف کرد و همه از جمله کلئوپاترا را نگریست. کلئوپاترا کودک را از دایه گرفت و قبل از اینکه نظر به صورتش بیاندازد گفت: عجیب است، بچه من سبک شده است. چند لحظه دیگر بعد از اینکه به دقت آن طفل را نگریست، حیرت زده خطاب به دایه گفت: این طفل از کیست؟ دایه گفت: خاتون من، این طفل فرزند شماست. کلئوپاترا گفت: ای دایه، مگر تو جز طفل من عهدهدار نگهداری کودک دیگر نیز هستی؟ دایه گفت: نه ای خاتون من. کلئوپاترا گفت: اگر غیر از طفل من عهدهدار نگهداری از کودک دیگری نیستی، چرا امروز این بچه را نزد من آورده ای؟ زیرا این بچه مال من نیست و کوچکتر از فرزند من است. دایه حیرت زده گفت: خاتون من، چطور ممکن است من به جای فرزند شما که روز و شب با من است، طفلی دیگر را برای شما بیاورم؟ وانگهی من چطور میتوانم طفل دیگری را پیدا کنم تا به جای فرزند شما او را شیر بدهم و بزرگ کنم؟ این طفل فرزند شماست که هر روز او را در آغوش میگرفتی. من نمیدانم برای چه امروز میگویید که او فرزند شما نیست. کلئوپاترا گفت: امروز از این جهت میگویم این طفل فرزند من نیست که همه چیز او با شکل فرزند من فرق دارد. نگاه کن، این طفل نسبت به من ابراز آشنایی نمی کند، در صورتی که روزهای دیگر وقتی در آغوش من جا می گرفت دو دستش را به طرف من تکان می داد و می خندید. ولی این طفل نه دستهای خود را تکان می دهد و نه می خندد. این جامه هم که در تن این کودک دیده می شود از کتان نامرغوب دوخته شده و جامه های طفل من که نزد تو بود همه از کتان مرغوب است. نزدیک بیا و این پارچه را که در تن این طفل است ببین. آیا امکان دارد که من چنین لباسی را بر تن فرزند خود بپوشانم؟ دایه به کلئوپاترا نزدیک شد و پارچه لباس طفل را لمس و تصدیق کرد که پارچه مزبور لطافت کتان مرغوب را ندارد. در حالی که کلئوپاترا مشغول صحبت با دایه بود، برادرش بطلمیوس 14 از شکار مرغابی مراجعت کرد و چون طفل را در آغوش کلئوپاترا دید نزدیک آمد و روی کودک خم شد. او هم از مشاهده طفل اظهار حیرت کرد و گفت: برای چه فرزند ما به این شکل در آمده؟ کلئوپاترا گفت: من هم با دایه راجع به این موضوع صحبت می کنم و می خواهم به او بفهمانم که این طفل مال ما نیست و او یک طفل دیگر را برای ما آورده، ولی دایه حرف مرا نمیپذیرد. من متوجه بودم که کلئوپاترا مشوش نیست، چون تصور میکرد که دایه اشتباه کرده و طفل یکی از سکنه دربار را به جای فرزند او آورده است. پادشاه مصر نیز همین تصور را داشت و گمان میکرد که اشتباهی شده.
هیچ یک از آن دو هنوز حدس نمی‌زدند که طفل را عوض کرده‌اند. کلئوپاترا برای اینکه به دایه ثابت کند که اشتباه کرده، جامه را از تن طفل دور کرد و نقطه‌ای از بدنش را به دایه نشان داد و گفت: تو می‌دانی که فرزند ما در این نقطه یک خال دارد، ولی این کودک فاقد خال است. این بار دایه با وجود اینکه زنی کم هوش بود، حرف کلئوپاترا را پذیرفت. دایه که هر روز کودک را می‌شست و جامه‌اش را عوض می‌کرد، آن خال را دیده بود، ولی در آن موقع خال مزبور را روی بدن طفل مشاهده نکرد. آنگاه تصور کرد که اشتباه کرده و طفلی دیگر را به جای طفل کلئوپاترا آورده است. کودک را از آغوش ملکه مصر گرفت و به راه افتاد تا برود و طفل اصلی را بیاورد. من دایه رو تعقیب نکردم تا بدانم وی بعد از اینکه وارد اتاق خود شد چه خواهد کرد، چون میدانستم که دایه پس از اینکه وارد اتاق خود شد مشاهده خواهد کرد که گهواره خالی است و غیر از کودک که در آغوش دارد طفلی دیگر در آن اتاق نیست که تصور کند او را با فرزند پادشاه و ملکه مصر اشتباه کرده است. همینطور هم شد. دایه بعد از اینکه به اتاق خود رفت طفلی دیگر را ندید و با همان کودک که رفته بود مراجعت کرد و با قیافه بهت زده به کلئوپاترا گفت: خاتون من، طفل دیگری در اتاق من نیست تا من این بچه را با فرزند شما اشتباه کرده باشم. کلئوپاترا گفت: آیا اتاقهای دیگر را هم دیده ای و جستجو کردی که شاید طفل من در اتاقهای دیگر باشد؟ دایه گفت: خاتون من، اینک میروم و جستجو میکنم. بعد از اینکه دایه با کودکی که در بر داشت از اتاق خارج شد، ملکه مصر به من گفت: شرمیون، دایه زنی است کم هوش، ولی تو یک دختر باهوشی هستی. برو جستجو کن تا بفهمم که طفل مرا به کدام یک از اتاقها بردند. من برای اطاعت از امر ملکه ناچار از اتاق خارج شدم، ولی می‌دانستم که جستجوی من بدون فایده خواهد شد و همانطور که کلئوپاترا فریب نخورد و فرزند دیگری را به جای طفل خود نپذیرفت، محال است که هیچ مادری از روی اشتباه طفل دیگری را از اتاقی بردارد و شیر بدهد و اگر هم اشتباه کند به زودی به اشتباه خود پی خواهد برد و طفل را به اتاق برمیگرداند. جستجوی دایه بدون نتیجه شد و طفل کلئوپاترا را در هیچ جا پیدا نکردند. کلئوپاترا دستور داد که همه اطفال شیرخوار را که در کاخ سلطنتی هستند نزد او بیاورند تا آنان را ببیند و مشاهده کند که فرزندش بین آنها هست یا نه. همه کودکان شیرخوار را نزد ملکه مصر آوردند و کلئوپاترا یکایک آنها را دید، اما طفل خود را نیافت. آن وقت کلئوپاترا و برادرش متوجه شدند که فرزند آنها را عوض کرده اند و طفل را ربوده کودکی دیگر را به جایش گذاشتند. برادر کلئوپاترا دایه را احضار کرد و از او پرسید که دیشب چه می کرده و در چه موقع برای آخرین مرتبه به طفل شیر داده و خوابیده است. آنگاه از او پرسید که بامداد چه موقع از خواب بیدار شد و طفل را شیر داد. دایه طفل که جز حماقت گناهی نداشت حقایق را گفت و به خدایان سوگند یاد کرد که متوجه نشده که کودک را عوض کرده اند. تا غروب آن روز مشغول تحقیق بودند تا بدانند طفل پادشاه و ملکه مصر را چه کسی تعویض کرده است. چون از تحقیقات نتیجه نگرفتند، صبح روز بعد پادشاه مصر دستور داد که در اسکندریه جار بزنند که طفل پادشاه و ملکه مصر را تعویض کرده اند و هر کس که مرتکب آن عمل را معرفی کند و بگوید که طفل کجاست
1000 بطلمیوس جایزه نقد خواهد گرفت. بطلمیوس سکه زر بزرگ مصر بود که 2 مثقال وزن داشت و 1000 بطلمیوس پولی بود که بسیاری از مردم اسکندریه در همه عمر خود آن پول را یک جا ندیده بودند مگر در دکان صرافی. من یقین داشتم که اگر در اسکندریه شخصی می‌دانست که کال فرزند پادشاه و ملکه مصر را تعویض کرده و طفلی دیگر به جای آن کودک در گهواره گذارده، او را معرفی می‌کرد تا 1000 بطلمیوس را دریافت کند. چون وی با 1000 بطلمیوس می‌توانست به همه آرزوهای خود برسد، ولی من نمی‌توانستم کال را معرفی کنم. چون به او علاقه‌مند بودم. از موضوع محبت گذشته، اگر من کال را معرفی می‌کردم، معلوم می‌شد که من قبل از اینکه کال مبادرت به تعویض طفل کند، از نیت او آگاه بودم. لذا نه فقط به من 1000 بطلمیوس زر نمیدادند، بلکه با سخت‌ترین شکنجه ها مرا به هلاکت می‌رسانیدند. پس صلاح من این بود که سکوت کنم و طمع دریافت 1000 سکه زر مرا فریب ندهد. در حالی که جارچی‌ها در شهر جار می‌زدند و به شخصی که سارق طفل را پیدا کند وعده پاداش شاهانه می‌دادند، کلئوپاترا مرا احضار کرد. من وارد اتاق کلئوپاترا شدم و منتظر استماع اظهاراتش ایستادم. ملکه در اتاق خود تنها بود و قبل از اینکه شروع به صحبت کند اطمینان حاصل کرد که در بین اتاق او و اتاق برادرش بسته است. بعد گفت: شرمیان، تو با کنیزانی که در کاخ سلطنتی عهدهدار خدمات من هستند فرق داری. کنیزان دیگر زنهایی هستند بی سواد و بدون اطلاع، ولی تو به اندازه من سواد و تحصیل داری. لذا چیزهایی میفهمی که دیگران نمیفهمند و چون باهوش هستی من از تو میپرسم که نظر تو راجع به سارق طفل من چیست و چه کسی فرزند مرا با پسر دیگری تعویض کرده است؟ گفتم: من چطور میتوانم راجع به این موضوع نظری داشته باشم؟ کلئوپاترا گفت: شرمیان، فکر کن و به من بگو که نسبت به چه کسی سوء ظن داری. گفتم: ای خاتون من، از دیشب که طفل را عوض کردن راجع به این موضوع خیلی فکر کردم، ولی حدس من به جایی نرسید و نتوانستم بفهمم سارق کیست و برای چه طفل را عوض کرده است. اگر منظور سارق این بود که وارث تاج و تخت مصر را ببرد تا پادشاه و ملکه مصر وارث تاج و تخت نداشته باشند، چرا به جای طفلی که برده است پسر بچه دیگر گذاشته؟ کلئوپاترا گفت: چون تو یک زن باهوش هستی به این موضوع پی بردی که کسی که فرزند مرا رو بوده منظور سیاسی نداشته و نمیخواسته که وارث تاج و تخت مصر را ببرد تا بعد از بطلمیوس 14 مملکت مصر بدون پادشاه بماند، بلکه علتی دیگر سبب شده که وی مبادرت به ربودن طفل من کرده است. من گفتم: خاتون من، اگر طفل تو پسری بزرگ بود شاید من حدس می زدم از این جهت او را ربوده اند که به فروش برسانند، ولی فرزند تو هنوز شیرخوار است و یک طفل شیرخوار را هیچ کس خریداری نمی کند، حتی آنهایی که فرزند ندارند و مایل هستند که طفلی را به فرزندی قبول کنند یک طفل شیرخوار را خریداری نمی کنند، زیرا در این کشور آب رودخانه نیل معدن اطفال شیرخوار است و هر کس که بخواهد طفلی را به فرزندی قبول کند کنار رودخانه می ایستد و اولین پسر یا دختر شیرخوار را که آب می آورد از شط می گیرد و بزرگ می کند و به فرزندی می پذیرد. عاقبت اینطور به فکرم رسید که سارق طفل قصد دشمنی داشته و می‌خواسته است انتقام بگیرد،
اما این فکر هم ضعیف است، چون اگر سارق قصد گرفتن انتقام داشت طفل تو را میرو بود بدون اینکه کودکی دیگر را به جایش بگذارد تا دلت بسوزد و از ناپدید شدن فرزندت دچار اندوه شوی. اما سارق بعد از اینکه طفل را رو بود کودکی دیگر به جایش گذاشت تا تو متوجه نشوی که طفلت رو بوده شده و همچنین خوشوقت باشی که فرزندت را میبینی. کلئوپاترا گفت آری شرمیون، سارق قصد دشمنی نداشته یا فکر میکرده که عمل او یک کار خصمانه نیست. او عمل خود را شاید نیک میپنداشته، ولی در نظر من عمل او جنایتی غیر قابل بخشایش است. بعد ملکه مصر مثل اینکه حضور مرا فراموش کرده باشد با خود شروع به صحبت کرد و گفت این است نتیجه دستگیری از اشخاص بی سر و پا و گمنام. مردی سالها در حضیض مذلت به سر می برد و مجبور بود که برای تحصیل معاش به پست‌ترین کارها تن در دهد. این مرد بر حسب تصادف توجه یک شاهزاده خانم یا یک ملکه را جلب می کند و آن شاهزاده خانم یا ملکه دستش را می گیرد و او را از روی خاک برمی دارد و ثروتمند می کند و به مقام و مرتبه می رساند. و برای اینکه هوس نفسانی خود را تسکین بدهد یک شب یا چند شب آن مرد را در اتاق خود میپذیرد. آن وقت آن مرد بی سر و پا که از توجه آن شاهزاده خانم از نیستی به هستی رسیده تصور می کند چون یک یا چند شب با وی به سر برده هم شأن اوست و هرچه بخواهد میتواند با وی بکند. مگر یک مرد به صرف اینکه یک یا چند شب با یک شاهزاده خانم به سر برد نسبت به او دارای حق می شود، آن هم مردی از طبقه عوام الناس نه از شاهزادگان؟ مگر نه این است که خدایان سلاطین و ملکه های مصر را از عنصری غیر از کالبد عوام به وجود آورده اند؟ یک شاهزاده خانم مصری نسبت به افراد ملت خود چون خداست و هر مرد را که ببیند میتواند با خود دوست کند و آن مرد باید سپاسگزار باشد که هدف توجه یک شاهزاده خانم قرار گرفته. ولی عوام کوته فکر همین که شبی را با یک شاهزاده خانم مصری به سر بردند تصور می کنند که همسر او می شوند و مجازند که رأی خود را بر وی تحمیل کنند. من به الهه زیبایی حق می دهم که هر بامداد عاشق شب قبل خود را به قتل می رسانید برای اینکه پیش بینی می کرد ممکن است برای او تولید مزاحمت کند. در حالی که کلئوپاترا با خود صحبت می کرد من سر را پایین انداخته بودم و چنین نشان می دادم که متوجه گفته ملکه مصر نیستم. ملکه مصر باز گفت ای پسر، اگر زیبایی تو در کشورهای دیگر خریدار داشت به مصر نمی آمدی و در همان کشورها می ماندی و زندگی می کردی. این من بودم که خریدار زیبایی تو شدم و به تو نشان دادم که جمال تو قیمت دارد. بدون من تو همان پسر جوان گمنام که بودی باقی میماندی و میبایست تا آخر عمر در باغ وحش عهدهدار تنظیف جانوران باشی و گاهی هم عرابه برانی تا عرابه‌ات واژگون شود و شیرهای نر تو را بدرند. بعد از این حرفها کلئوپاترا سر برداشت و گفت شرمیون، آیا تو می توانی حدس بزنی که سارق طفل کیست؟ گفتم نه ای خاتون من. کلئوپاترا گفت ولی من سارق طفل خود را می شناسم و می دانم کیست. پرسیدم ای خاتون من سارق طفل کیست؟ کلئوپاترا گفت سارق طفل من کال افسر ارتش
در لژیون اسکندر است که من فرماندهی آن لژیون را بر عهده دارم. خواستم از کلئوپاترا بپرسم که برای چه کال طفل تو را دزدیده، ولی زبان خود را نگاه داشتم. در عوض گفتم خاتون من، آیا یقین داری که سارق فرزند تو کال است؟ کلئوپاترا گفت در این قسمت کوچکترین تردیدی ندارم، ولی نمیدانم که او چطور موفق شد خود را به کاخ سلطنتی برساند و طفل مرا بدزدد، زیرا من قدغن کرده بودم که وی وارد کاخ شود. آیا میدانی برای چه قدغن کرده بودم که کال وارد کاخ من شود؟ گفتم نه خاتون من. کلئوپاترا گفت برادرم ممکن بود زنین شود، ولی از این موضوع گذشته من از خود کال نفرت پیدا کردم، زیرا خودپسند شده بود و حتی به من غرور و نخوت می فروخت. آنگاه کلئوپاترا گفت شرمیون، من از این جهت تو را احضار کردم که یک کار بزرگ را به تو واگذار کنم. در بین کسانی که در کاخ سلطنتی هستند هیچ کس به اندازه تو با کال دوست نبود و من میفهمیدم که هر دفعه که کال به کاخ من می آمد تو خود را به او نزدیک می کردی و با وی حرف می زدی. گفتم من چون می دیدم که تو به کال توجه داری نسبت به او توجه می کردم و او را محترم می شمردم. کلئوپاترا گفت شرمیون، این را تصدیق می کنم که هر کس هدف توجه من قرار بگیرد برای تو محترم است، ولی قبل از اینکه کال با من آشنا شود تو نسبت به او توجه مخصوص داشتی و یک لحظه چشم از او بر نمی داشتی. من از این حیث تو را نکوهش نمی کنم. کاری که می خواهم به تو واگذارم تا به انجام برسانی این است که بروی و کال را پیدا کنی و طفل مرا از او بگیری و نزد من برگردانی. تو می توانی برای یافتن او به لژیون اسکندر بروی و اگر در آنجا وی را نیافتی در این شهر تحقیق کن که خانه اش کجاست. من ملکه مصر را به خوبی می شناختم و اطلاع داشتم که وی از هیچ چیز به اندازه خیانت متنفر نیست و هر کسی به او خیانت می کرد محو می شد. گفتم بسیار خوب خاتون من. کلئوپاترا گفت بیدرنگ به راه بیفت و محل استقرار لژیون اسکندریه برو و بفهم که آیا کال آنجا هست یا نه. اگر کال را دیدی به او بگو و بفهمان که باید طفل مرا پس بدهد. تو باید طوری با او مذاکره کنی که نتواند ربودن طفل را انکار کند. من این قسمت را واگذار به هوش تو می کنم و تو باید طوری با کال صحبت کنی که وی نتواند منکر سرقت طفل شود و چه بهتر آنکه طفل را با چشم خود ببینی. شرمیون، اگر تو این کار را به انجام برسانی و طفل مرا از کال بگیری و برایم بیاوری پاداش یابنده سارق را دریافت خواهی کرد و 1000 بطلمیوس به تو پرداخت خواهد شد. میل داشتم از ملکه مصر بپرسم که اگر کال طفل را پس داد با او چه خواهند کرد، ولی باز صلاح را در سکوت دانستم، چون سؤال من ممکن بود سبب سوء ظن کلئوپاترا شود و وی حیرت کند که برای چه من از او میپرسم چه مجازاتی درباره کال وضع خواهند کرد. من میدانستم کاری که کلئوپاترا به من واگذار کرده نتیجه ای ندارد. من یقین داشتم که کال در سربازخانه لژیون نیست. اگر هم بوده بعد از شنیدن صدای جارچیان می‌گریزد، برای اینکه میفهمد کلئوپاترا متوجه شده که فرزندش را عوض کرده اند. ممکن بود کال فکر کند که کلئوپاترا متوجه تعویض طفل نشده و با این دلگرمی در اسکندریه بماند، اما بعد از اینکه جار زدند که طفل ملکه عوض شده کال میفهمید که به خدعه او پی برده‌اند و میگریخت.
اگر کال از مصر رفته بود، من نمیتوانستم طفل ملکه را بگیرم و به کاخ سلطنتی برگردانم. و اگر در مصر می بود، می دانستم که کال فرزند خود را نخواهد داد. لکن برای اینکه کلئوپاترا بداند دستور وی به موقع اجرا گذاشته شده، به سربازخانه لوژیون رفتم و در آنجا سراغ کال را گرفتم. طبق پیشبینیم به من گفتند که او در مرخصی است. کال به من گفته بود که در اسکندریه منزلی اجاره و طفل را در آن نگهداری می کند، ولی من جای آن منزل را نمی دانستم. فکر کردم شاید در مسافرخانه سور واقع در خیابان ارسطو از محل سکونت کال اطلاع داشته باشند، چون کال که در مسافرخانه سور میزیست قدری اساس داشت و لابد روزی که از مسافرخانه به خانه خود منتقل شده آنها را به منزل برده و یک افسر ارتش اساس خود را به دوش نمیگیرد، بلکه برای حمل آنها باربر اجیر می کند و اگر باربر از خود مسافرخانه باشد و من او را ببینم، ممکن است بتوانم خانه کال را پیدا کنم. پس از مراجعت از سربازخانه به مسافرخانه سور رفتم و پرسیدم که آیا کال هنوز در آنجا سکونت دارد یا نه. صاحب مسافرخانه گفت او از اینجا رفت. پرسیدم آیا می‌دانید خانه اش کجاست؟ جواب داد که از محل خانه اش اطلاع ندارد. پرسیدم روزی که از اینجا به خانه اش رفت وسایل زندگی او را چه کسی حمل کرد؟ صاحب مسافرخانه گفت یک باربر وسایل او را حمل کرد. پرسیدم آیا باربر مزبور از کارکنان مسافرخانه بود؟ آن مرد گفت نه، از باربران شهر به شمار می آمد. سوال کردم آیا تو آن باربر را می شناسی؟ صاحب مسافرخانه گفت بلی، اسم او اوتیست. وی هر موقع که کار نداشته باشد در همین خیابان است و تو او را در خیابان ارسطو خواهی یافت. من از مسافرخانه خارج شدم. بعد از اینکه قدری در خیابان راه پیمودم، چشمم به دو باربر افتاد که کنار خیابان نشسته بودند و صحبت می کردند. به آنها نزدیک شدم و پرسیدم کدام یک از شما دو نفر اوتی باربر هست؟ یکی از آنها گفت اگر تو باربر می‌خواهی مرا برای حمل بار ببر، نه اوتی را، زیرا اوتی آنقدر لاغر است که به استخوان‌بندی اموات شباهت دارد. باربر دیگر گفت ای زن، در این موقع شب چه چیز را می‌خواهی حمل کنی که احتیاج به باربر داری؟ من با آن دو گفتم می‌دانم که شما هر دو نیرومند هستید و می توانید هرم بزرگ را بر روی دوش یا روی سر بگذارید و حمل کنید، ولی من با اوتی کار دارم و می خواهم او را ببینم. دو باربر که متوجه شدند من نمی خواهم کاری به آنها واگذار کنم، بر زمین نشستند و مشغول صحبت شدند. من به راه افتادم و در طول خیابان ارسطو جلو رفتم تا چشمم به یک باربر دیگر افتاد. به او نزدیک شدم و از وی پرسیدم آیا تو اوتی هستی؟ آن مرد با شتاب گفت آری، چه کاری داری؟ گفتم من نمیخواهم در این موقع شب حمل باری را به تو واگذار کنم، بلکه میخواهم سراغ یک خانه را از تو بگیرم. اوتی نظری دقیق به من انداخت و جامه‌ام را نگریست تا بفهمد قیمتش چقدر است و بعد گفت ای زن جوان، سراغ کدام خانه را از من می‌خواهی؟ گفتم من شنیده ام که تو چند روز قبل اساس یک افسر جوان را از مسافرخانه سور به خانه اش منتقل کرده ای.
میخواهم که مرا به خانه‌اش ببری، زیرا با او کار دارم. اوتی گفت بله. اشیاء او را از مسافرخانه سور به خانه‌اش بردم. گفتم خانه‌اش را به من نشان بده. اوتی گفت من خانه‌اش را به تو نشان نخواهم داد مگر اینکه به من پول بدهی. پرسیدم چقدر باید به تو پول بدهم تا خانه کال را به من نشان بدهی؟ اوتی گفت اگر 1 سکه طلا به من بدهی خانه او را به تو نشان خواهم داد. گفتم من 1 سکه طلا ندارم که به تو بدهم، اما بعد از اینکه به منزل کال رسیدیم من از او خواهم خواست که حق و زحمه ای به تو بپردازد. با مرد باربر به راه افتادیم. پس از مدتی راه رفتن مرد باربر مرا وارد کوچه ای کرد و خانه ای را به من نشان داد و گفت خانه افسری که تو سراغش را میگیری اینجاست. با او گفتم صبر کن تا من در را بزنم و از کال بخواهم انعامی به تو بدهد. باربر توقف کرد تا من از کال برای او انعام بگیرم. آنگاه من در زدم ولی کسی در خانه را نگشود. از مرد باربر خواستم که از دیوار بالا برود و نظر به خانه بیندازد و ببیند که آیا در خانه روشنایی است یا نه. باربر گفت من می ترسم وارد خانه بیگانه شوم. گفتم من از تو نمی خواهم که وارد خانه دیگران شوی. بالای دیوار برو و نظری به داخل خانه بینداز و ببین که آیا چراغی در خانه روشن است یا نه. باربر خود را به بالای دیوار رسانید و نظری به درون خانه انداخت و گفت اینجا تاریک است و چراغی در آن نمی سوزد. گفتم بیا پایین. بعد از اینکه فرود آمد گفت از این قرار آن افسر جوان که تو سراغش را می گرفتی غیبت کرده است. گفتم آیا یقین داری این خانه همان منزلی است که تو اشیاء کال را وارد آن کردی؟ اوتی گفت من تردیدی ندارم که این خانه همان منزل است. آنگاه اوتی گفت من راهنمایی خود را کردم و تو را به اینجا رسانیدم. انعام مرا بده تا مراجعت کنم. من فقط 1 سکه نقره داشتم و آن را به اوتی دادم. آن مرد شروع به اعتراض کرد. به وی گفتم اگر بار دیگر او را در خیابان ارسطو ببینم 1 سکه نقره دیگر به وی خواهم داد. با این وعده از اوتی جدا شدم و راه کاخ سلطنتی را در پیش گرفتم. من از این جهت پیش بینی می کردم که فردا نیز به آن خانه خواهم آمد و خود را امیدوار می کردم شاید کال از اسکندریه نرفته و آن شب بر حسب اتفاق از خانه غیبت کرده باشد و روز دیگر به خانه خود بازگردد. نتیجه اقدام من تا آن موقع بی حاصل بود و بعد از مراجعت به کاخ سلطنتی می بایست به کلئوپاترا بگویم که من نتوانستم کال را بیابم. من از سبکسری کال حیرت می کردم و مطمئن بودم که روبودن طفل از طرف کال فقط برای این است که از کلئوپاترا انتقام بگیرد که چرا وی را طرد کرد و اجازه نداد قدم به کاخ سلطنتی بگذارد. دلیل کال این بود که چون پسر کلئوپاترا فرزند اوست لذا باید خود از فرزند خویش نگهداری کند. این دلیل یک آدم عاقل را متقاعد نمی کرد. کینه کال نسبت به کلئوپاترا سبب شد که آن طفل شیرخوار را برباید، نه محبت پدری. اگر کال نسبت به فرزند خود محبت واقعی داشت او را در کاخ سلطنتی باقی می‌گذاشت تا بعد از بزرگ شدن بر تخت سلطنت مصر بنشیند و به اسم بطلمیوس 15 خوانده شود. وقتی به کاخ سلطنتی برگشتم کلئوپاترا بیدار بود. نزد او رفتم و گفتم نتوانستم کال را پیدا کنم. او نه در سربازخانه بود
و نه در خانه‌ای که می‌گفتند محل سکونت اوست. با این حال من فردا شب نیز به سوی آن خانه خواهم رفت تا شاید او را ببینم. ولی چون من پیوسته حقیقت را به خاتون خود میگفتم، باید اظهار کنم که امیدواری من نسبت به پیدا شدن کال زیاد نبود. کلئوپاترا با کنجکاوی مرا نگریست و پرسید برای چه امیدوار نیستی که کال پیدا شود؟ گفتم اگر کال طوری که شما میگویید فرزند شما را ربوده باشد، در این کشور نخواهد ماند. او میداند که هرگاه در این کشور بماند دستگیر خواهد شد. گفتم کال مردی است از نژاد خارجی و خارجیان قیافه مخصوص دارند و شناخته می شوند و او نمی تواند در این کشور پنهان شود و هر جا برود مردم می فهمند که خارجی است و او را به هم نشان می دهند. این است که به تصور من کال از این مملکت رفته است. با این حال برای احتیاط فردا شب و پس فردا شب به منزل او می روم که شاید به خانه مراجعت کرده باشد و او را ببینم. کلئوپاترا گفت او از این شهر نرفته و اگر رفته باشد با کشتی از اینجا خارج نشده است، چون امروز دستور دادم که در اسکله تحقیق کنند و بفهمند که آیا کال با کشتی از این شهر خارج شده یا نه. هیچ یک از کارکنان اسکله کال را ندیده بودند که سوار کشتی شود و برود. اگر کال بعد از ربودن طفل من گریخته باشد، از راه صحرا فرار کرده و به طرف مشرق یا مغرب رفته است. میفهمیدم که کلئوپاترا از ناپدید شدن طفل رنج می برد و با اینکه ملکه مصر خیلی با طفل خود مأنوس نبود و کودک را دایه بزرگ می کرد، باز روز و شب نمی توانست آرام بگیرد. از مسئله حب مادری گذشته، کلئوپاترا از این رنج می برد که کال بر قدرت خدای او لطمه وارد آورده است. چون کلئوپاترا خود را یک الهه می دانست، بطلمیوس اول و بطلمیوس دوم که دارای تربیت و عقیده یونانی بودند، نمی‌خواستند که مردم آنها را یکی از خدایان بدانند، ولی مردم حاضر نبودند پادشاه مصر را یکی از خدایان ندانند. لذا بعد از بطلمیوس دوم سلاطین و ملکه های مصر عادت کردند خود را خدا و الهه بدانند و عقیده ملت مصر این نظریه را در آنها تقویت کرد. ازدواج شاهزادگان بطالسه با شاهزاده خانم هایی که خواهرشان بودند نیز از عقیده قدیم فراعنه مصر سرچشمه می گرفت، چون در قدیم همه فرعونهای جوان با خواهر خود ازدواج می کردند و اگر خواهر نداشتند و مادرشان هنوز جوان بود با مادر ازدواج می کردند، زیرا فراعنه مصر خانواده سلطنتی را خانواده خدایان می دانستند و عقیده داشتند هیچ کس لایق همسری خدا نیست مگر یک الهه، یعنی یکی از شاهزاده خانم های مصر. فقط در یک موقع فراعنه مصر مجبور می شدند با زنهای بیگانه ازدواج کنند و آن هنگامی بود که خواهر نداشتند. آن وقت همسر خود را از بین دختران سلاطین کشورهای دیگر انتخاب می کردند و آنها نیز پس از اینکه همسر فرعون مصر می شدند به مقام خدایی می رسیدند و الهه محسوب می شدند. کلئوپاترا بعد از اینکه متولد شد با این عقیده رشد کرد که یک الهه است، اما او یک الهه متجدد و تحصیل کرده و مطلع بود و به همین جهت میل نداشت با برادرش ازدواج کند و آن ازدواج را مناسب نمی‌دانست.
اما چون می اندیشید که الهه است، بعد از اینکه کال فرزندش را ربود، عمل آن مرد را چون یک جنایت نسبت به خدایان می دانست و شاید از این قسمت بیش از دست دادن فرزند خود رنج می برد. روز بعد واقعه‌ای اتفاق نیفتاد و هیچ کس پیدا نشد که بگوید سارق طفل را می شناسد. بعد از اینکه شب فرود آمد، من به کلئوپاترا گفتم امشب هم به طرف خانه کال می روم تا شاید او را در خانه ببینم. کلئوپاترا دستور داد که 2 تن از غلامان کاخ سلطنتی را همراه خود ببرم. من میل نداشتم که غلامان کاخ سلطنتی را با خود ببرم، اما چون ملکه مصر آن دستور را صادر کرده بود، نخواستم رأی او را بی اهمیت جلوه دهم. با 2 تن از غلامان از کاخ سلطنتی خارج شدم و راه خانه کال را در پیش گرفتم. زمانی که به کوچه منتهی به خانه کال رسیدیم، به آن 2 غلام گفتم در آغاز کوچه توقف کنند و منتظر مراجعت من باشند. غلامان که دستور داشتند از من اطاعت کنند ایراد نگرفتند و کنجکاوی نکردند. من به تنهایی به طرف خانه کال روان شدم. وقتی نزدیک خانه رسیدم، قلبم از شادمانی تپید، برای اینکه متوجه شدم در آن خانه چراغی افروخته‌اند. وجود چراغ در خانه کال نشان می‌داد که صاحب خانه در منزل است. به در خانه نزدیک شدم و دق الباب کردم. من منتظر بودم که صدای کال را بشنوم و او بگوید کیست؟ اما از درون خانه صدایی نشنیدم. مرتبه‌ای دیگر در زدم و باز کسی از درون خانه جواب نداد و در را نگشود. در را محکم کوبیدم. صدای فرود آمدن چکش بر در خانه در آن کوچه پیچید، ولی کسی در را باز نکرد. به فکر افتادم که از آن 2 غلام برای دیدن وضع درون خانه کمک بخواهم. رفتم و آنها را از سر کوچه آوردم و خانه کال را به آنها نشان دادم و گفتم یکی از شما از دیوار این خانه بالا برود و بالای دیوار بنشیند و داخل خانه را از نظر بگذراند و ببیند که وضع درون این خانه چطور است. یکی از 2 غلام از دیوار بالا رفت و روی دیوار نشست و گفت در این خانه چراغی می سوزد. من پرسیدم غیر از چراغ چه می بینی؟ غلام گفت من یک طفل را هم می بینم که خوابیده است. قلب من شروع به تپش کرد، زیرا می دانستم که آن طفل فرزند کلئوپاتراست. پرسیدم آیا در این خانه یک مرد مشاهده نمی کنی؟ غلام جواب داد نه. پرسیدم آیا در این خانه یک زن را مشاهده نمی کنی؟ غلام گفت در این خانه جز طفلی که خوابیده کسی نیست. گفتم با صدای بلند بگو کال و چند مرتبه این نام را تکرار کن. غلام از بالای دیوار بانگ زد کال کال، ولی کسی جواب نداد. من نمی توانستم از آن خانه بدون بازگردانیدن فرزند کلئوپاترا مراجعت کنم و ناچار بودم که طفل را برگردانم. اگر فرزند کلئوپاترا در آن خانه نبود، من مثل شب قبل برمیگشتم، ولی چون فرزند ملکه مصر را در آن خانه دیدند، من میبایست آن طفل را از کال بگیرم و به کاخ ببرم. از غلامی که بالای دیوار بود پرسیدم آیا می توانی وارد خانه شوی و در منزل را بگشایی؟ غلام ترسید و گفت شرمیون، اگر از راه دیوار وارد این خانه شوم آیا می دانی با من چه خواهند کرد؟ گفتم تو برای اجرای دستور ملکه مصر از راه دیوار وارد این خانه می شوی، لذا کسی با تو کاری نخواهد داشت.
غلام سوال کرد چرا میخواهی که من در این خانه را بگشایم؟ گفتم برای اینکه میخواهم وارد این خانه شوم و صاحب خانه را ببینم. غلام از دیوار پایین رفت و در را گشود. به غلام دیگر گفتم که عقب من وارد اتاق شود. پس از ورود به خانه به سوی چراغ رفتم و دو غلام با من آمدند. در روشنایی چراغ چشمم به کودکی افتاد که خوابیده بود، اما وقتی به نزدیک طفل رسیدم وضع خواب کودک را غیر عادی یافتم. خم شدم و کودک را از زمین بلند کردم و آن وقت فهمیدم که طفل نفس نمی کشد و سینه اش تکان نمی خورد و دستهایش سردند. وحشت زده طفل را زمین گذاشتم و گفتم این کودک مرده است. من بعد از اینکه جسد طفل را بر زمین نهادم لرزان و مبهوت جنازه کودک را می نگریستم و دو غلام که با من بودند نیز حرف نمی زدند. وقتی ما به طرف خانه کال می رفتیم آن دو غلام نمی دانستند چرا به آن خانه می رویم. وقتی در خانه گشوده شد باز نمی دانستند که منظور من از رفتن به آن خانه چیست. ولی وقتی طفل پدیدار شد و دانستند که کودک مرده است حدس زدند که آن طفل باید فرزند کلئوپاترا باشد. کسی نبود که نداند فرزند کلئوپاترا را دزدیدند، تا چه رسد به دو غلام مزبور که از سکنه کاخ سلطنتی بودند و بهتر از مردم از ناپدید شدن طفل کلئوپاترا اطلاع داشتند. در آن حال لرز و حیرت من از خدایان سپاسگزاری کردم که به دل کلئوپاترا انداخت که آن دو غلام را با من به آن خانه بفرستد. اگر آن دو غلام را با خود نمی بردم شاهدی نمی داشتم که با چشم خیش جسد سرد کودک شیرخوار را ببیند و اگر به کلئوپاترا می گفتم که طفل مرده است و جسد او را در خانه کال یافته‌ام باور نمی کرد. مأموریت من ایجاب می کرد که با جسد کودک شیرخوار به کاخ سلطنتی برگردم و جسد طفل را به مادرش تحویل بدهم و به ملکه مصر بگویم این است فرزند تو که می‌خواستی به دست بیاوری. در حالی که ساکت و مبهوت طفل را می‌نگریستم یادم آمد که فقط ملکه مصر دچار این بدبختی نشد، بلکه قبل از او همه ملکه های مصر که دارای نام کلئوپاترا بودند گرفتار بدبختی شدند. قبل از ملکه مصر 6 شاهزاده خانم به اسم کلئوپاترا در مصر ملکه شدند و همه آنها فرزندان خود را به طرز وحشت‌آوری از دست دادند. یکی از آنها کلئوپاترای سوم به چشم خود دید که شوهر دیوانه‌اش فرزندان او را در مقابل چشمش قطعه کرد. سرنوشت هیچ یک از کلئوپاتراهای ششگانه سرنوشت یک ملکه عادی نبود و دیگر اینکه هیچ یک از 6 کلئوپاترا که قبل از خاتون من در مصر ملکه شدند یک زن با تقوا نبودند. من حیران بودم که چطور فرزند کلئوپاترا مرده است. از وقتی کال آن طفل را ربوده بود تا زمانی که من طفل را پیدا کردم مدتی نمی‌گذشت که من تصور کنم طفل از بیماری مرده است. اگر کودک بر اثر عوض شدن شیر مادر بیمار میشد نمیبایست با آن زودی بمیرد. در حالی که از فرط وحشت و شگفت نمیتوانستم چشم از طفل بردارم کنار طفل چیزی توجهم را جلب کرد. خم شدم و آن را برداشتم و مشاهده کردم که یک تومار کوچک است. اطراف تومار یک رشته نخ بسته بودند تا باز نشود. من آن را گشودم و تومار را باز کردم و در روشنایی چراغ مشاهده کردم که خط تومار خط یونانی یعنی خط مصری است. قبل از اینکه تومار را بخوانم نظر به نام نویسنده آن انداختم و دیدم که نویسنده نامه کال است. به خاطر آوردم که در آغاز آشنایی با کال از او شنیدم که می گفت خط
و زبان یونانی را به خوبی می‌داند و لذا توانسته است که آن نامه را به خط خود بنویسد. نامه مزبور خطاب به کلئوپاترا ملکه مصر بود. در آن نامه کال می گفت که چون وی اطمینان داشت که پدر واقعی آن طفل است و نمیخواست که فرزند او نزد مادر بزرگ شود و خود را فرزند بطلمیوس 14 بداند و از نام و نشان پدر واقعی خود بی اطلاع باشد، لباس شاگرد باغبان را پوشید و وارد باغ سلطنتی شد و فرزند خود را ربود و از باغ خارج کرد. اما موقعی که از خیابان‌های شهر می‌گذشت، از بس شتاب داشت که زودتر خود و طفل را پنهان کند، کودک از آغوشش افتاد و وقتی کودک را از زمین برداشت، مشاهده کرد که بیهوش شده و هرچه کوشید نتوانست طفل را به هوش بیاورد. کودک در آغوش وی جان سپرد. کال در نامه خود گفت اندوه او از مرگ آن طفل به قدری زیاد است که نمیتواند بگوید چه مصیبت غیر قابل جبرانی بر او وارد آمده است. مادر طفل که ملکه کلئوپاتراست بدون شک بعد از اطلاع از مرگ فرزند خود غمگین خواهد شد، ولی اندوه وی به اندازه غصه کال نیست، چون کال برای اینکه بتواند طفل را از کاخ سلطنتی برباید هم شغل افسری خود را در ارتش مصر از دست داد و هم بر جان خویش بیمناک بود و اینک که طفل او زندگی را بدرود گفته یگانه مایه امیدواری و دلخوشیش از بین رفته است. در قسمت دیگر از نامه کال می گفت بعد از این که طفل من زندگی را بدرود گفت در اندیشه بودم که بدنش را چه کنم. میل داشتم که کودک را برای کلئوپاترا بفرستم تا با مشاهده طفل قدری آرام بگیرد و بعد کودک را مومیایی کند و به خاک بسپارد، اما وسیله‌ای برای فرستادن نداشتم. بعد متوجه شدم که کلئوپاترا هر طور شده خانه مرا خواهد یافت، لذا در صدد برآمدم که طفل را در خانه خود بگذارم و چراغ را برافروزم که بدانند خانه من مسکون است، تا موقعی که کسی برای بردن طفل من وارد خانه نشده من از دور خانه خود را تحت نظر خواهم گرفت و همین که دیدم وارد خانه ام شدند، چون میدانم که طفل را برخواهند داشت و برای ملکه خواهند برد، از خانه دور خواهم شد. ملکه باید متوجه باشد که جهت پیدا کردن و دستگیری من به مأمورین دیوان زحمت ندهد، زیرا مرا نخواهند یافت و دستگیرم نخواهند کرد. اولین چیزی که بعد از خواندن نامه کال بر من آشکار شد این بود که نامه مزبور نباید به دست هیچ کس جز ملکه برسد، چون کال در آن نامه سوابق دوستی خود را با ملکه ذکر کرده و گفته بود که فرزند کلئوپاترا از اوست، نه از بطلمیوس 14. من حیرت می کردم که آن جوان زیبا و باسواد چطور متوجه نشده که ممکن است آن نامه به دست کسانی بیفتد که مثل من محرم ملکه نباشند، چون کال نمی توانست پیش بینی کند که من به خانه او خواهم رفت و آن تومار را خواهم دید. اگر دیگری به جای من وارد خانه کال می شد و آن نامه را می دید و می‌خواند، ملکه مصر رسوا شده بود و نامه را به بطلمیوس 14 میدادند و نه فقط شوهر کلئوپاترا از مفاد نامه مزبور مستحضر میشد، بلکه همه سکنه اسکندریه و مصر میفهمیدند که کال مورد توجه ملکه مصر بود
و طفلی که کلئوپاترا به دنیا آورد فرزند او بوده و چون خود را پدر طفل می‌دانست آن کودک را ربود تا بزرگ کند، ولی طفل شیرخوار از آغوشش افتاد و مرد. من جرأت نداشتم که طفل را برای کلئوپاترا ببرم، ولی می توانستم حامل نامه بشوم و بدون اینکه کسی بفهمد نامه را به ملکه مصر بدهم. نامه را زیر پیراهن خود پنهان کردم و به یکی از دو غلام گفتم که با سرعت به کاخ سلطنتی برود و بگوید که چند نفر بیایند. غلامی که می‌خواست به کاخ سلطنتی برود از من پرسید آیا خبر مرگ این طفل را به ملکه بدهم یا نه. گفتم بگو که برای طفل سانحه‌ای اتفاق افتاده و شرمیون نزد طفل است. اگر تو این را بگویی کلئوپاترا متوجه خواهد شد سانحه‌ای که اتفاق افتاده وخیم است، وگرنه من به کاخ سلطنتی مراجعت می کردم و نزد طفل نمی ماندم. غلام از در خارج شد و دوید و من و غلام دیگر در آن خانه کنار طفل ماندیم. چندی که گذشت من از صدای همهمه و نور مشعلها که در کوچه آسمان را روشن می کرد فهمیدم که خود کلئوپاترا می آید. یک تخت روان مقابل خانه کال توقف کرد و باربران آن را بر زمین نهادند و کلئوپاترا ملکه مصر از تخت روان خارج و وارد خانه شد و بانگ زد شرمیون چه اتفاقی افتاده؟ من سر را پایین انداختم و به گریستن مشغول شدم. گریه من ساختگی نبود چون دلم برای آن طفل و کلئوپاترا میسوخت. ملکه مصر وقتی دید من گریه می کنم فهمید که فرزندش مرده است. چیزی نگفت و خم شد و طفل را از زمین برداشت و در آغوش گرفت. چند دقیقه طفل در آغوش مادر بود و کلئوپاترا نمی توانست او را از خود جدا کند. من به ملکه نزدیک شدم و طفل را از او گرفتم و بر زمین نهادم. ملکه که رنگ بر صورت نداشت گفت شرمیون چه شد که فرزند من مرد؟ کجاست این مرد نگونبخت که فرزند مرا دزدید؟ من گفتم خاتون من قدری آرام بگیر تا من بتوانم با تو حرف بزنم. کلئوپاترا گفت من نمیتوانم آرام بگیرم، ولی تو حرف بزن. من چگونگی وقایع آن شب را برای ملکه حکایت کردم. کلئوپاترا نامه را از من گرفت و شروع به خواندن نامه کرد. من متوجه بودم که خواندن نامه مزبور در او تأثیر نمی کند و معلوم می شد که پیشاپیش می دانست نامه‌ای که از طرف کال به او نوشته شده چه مضمونی خواهد داشت. وقتی به آنجا رسید که کال می گفت طفل از آغوش وی افتاد و بیهوش شد و او نتوانست کودک را به هوش بیاورد تا اینکه در آغوشش جان سپرد، کلئوپاترا نامه را بر زمین انداخت و باز به طرف فرزندش رفت و او را در آغوش گرفت. من نامه را که بر زمین افتاده بود برداشتم و باز آن را زیر پیراهن خود پنهان کردم تا دیگران آن را نخوانند. من جرأت نکردم که بار دوم طفل را از مادرش بگیرم. کلئوپاترا یک مرتبه بانگ زد این سارق تیره روز کجاست؟ چرا برای دستگیری او اقدام نمی کنید؟ بعد مثل این که به خاطر آورد که برای دستگیری کال باید به کاخ سلطنتی برگردد گفت به راه بیفتیم و برویم. و در حالی که خود او طفل را در برداشت از خانه خارج شد. من هم پس از خروج وی از خانه خارج شدم و با ملکه در تخت روان جای گرفتم و تخت روان به راه افتاد. وقتی به کاخ سلطنتی رسیدیم
و بطلمیوس 14 طفل را دید به گریه درآمد و فرمان داد که در اسکندریه و سایر قسمت‌های مصر کال را جستجو و او را دستگیر کنند. در همان شب همه سربازانی که در اسکندریه بودند برای دستگیری کال به راه افتادند. از روز بعد 3 نفر از استادان مومیایی از خانه اموات اشراف به کاخ سلطنتی آمدند تا طفل را مومیایی کنند. بطلمیوس 14 پادشاه مصر گفت همه وسایل را در کاخ سلطنتی فراهم آورید و طفلم را در اینجا مومیایی کنید. من هرگز به خانه اموات نرفته بودم و نمیدانستم که در آنجا اجساد را چطور مومیایی می کنند. یونانی ها عادت نداشتند اموات را مومیایی کنند و مرده ها را بدون اینکه مومیایی شوند در قبر جا می دادند. ولی بعد از اینکه در مصر به سلطنت رسیدند مطیع عادات مصریان شدند و در صدد برآمدند که اموات خود را مومیایی و بعد دفن کنند تا مرور زمان جسد را از بین نبرد. پس از اینکه جسد طفل را مومیایی کردند موقعی فرا رسید که میبایست جسد را ببرند و دفن کنند، ولی بطلمیوس 14 که یقین داشت پدر آن طفل است مانع از دفن جسد شد و گفت طفل من باید نزد من بماند. عده‌ای از درباریان خواستند پادشاه مصر را از این فکر منصرف کنند، ولی بطلمیوس 14 تصمیم خود را تغییر نداد و اظهار کرد که وی در اتاقی که آنجا می‌خوابد از طفل خود نگهداری خواهد کرد. من متوجه بودم که کلئوپاترا از تصمیم شوهرش ناراحت شده، چون کلئوپاترا می‌دانست که آن طفل از شوهرش نیست و ابراز علاقه شدید بطلمیوس نسبت به کودک مزبور کلئوپاترا را معذب‌تر می‌کرد. استادان مومیایی مزد خود را گرفتند و کودک مومیایی شده دفن نشد و در اتاق خواب بطلمیوس 14 جای گرفت. من از علاقه زیاد بطلمیوس 14 با آن طفل حیرت می کردم، چون تا وقتی که کودک زنده بود بطلمیوس 14 به این اندازه به طفل علاقه نداشت. بعد فهمیدم آنچه سبب مزید علاقه او نسبت به طفل شده پشیمانی از این است که چرا در زمان حیات طفل او را زیاد دوست نمی داشته است. مدتی طفل در اتاق بطلمیوس 14 بود تا اینکه رهبان بزرگ معبد دولف که من در این سرگذشت یک بار از او نام بردم پس از اینکه شنید پادشاه مصر جنازه مومیایی شده طفلش را در اتاق خواب خیش نهاده به اسکندریه آمد و نزد پادشاه رفت و به او گفت آن جنازه را از اتاق خود به آرامگاه سلاطین مصر منتقل کنند. رهبان معبد دولف به پادشاه گفت قبل از تو عده‌ای از اجدادت فرزندان عزیز خود را از دست دادند و جسد آنها را مومیایی کردند، ولی هیچ یک از آنها جنازه مومیایی شده فرزند را در اتاق قرار ندادند، بلکه به آرامگاه بردند و آنجا دفن کردند، چون خدایان گفتند که وقتی یک نفر زندگی را بدرود گفت باید جسد او را از محلی که زندگان در آن زندگی می کنند دور کرد و به جایی برد که با مسکن مردم فاصله داشته باشد و در آنجا دفن شود. تو نیز این کار را انجام بده و جسد فرزندت را از خود دور کن و به آرامگاه سلاطین مصر بفرست و بگو که او را دفن کنند و هر دفعه که به یاد فرزندت افتادی به آرامگاه برو
و قبرش را ببین و بدون شک تسلی خواهی یافت. خدایان از این جهت گفته‌اند مرده را در خاک دفن کنند که خاک تسلی دهنده است. تو اگر جسد طفل خود را مقابل خیش بگذاری، هرگز از مرگ او تسلی نخواهی یافت و هر دفعه که نظر به او میاندازی تصور میکنی که در همان لحظه مرده است و مصیبت تو پیوسته تازه میشود. ولی هرگاه او را دفن کنی، پس از اینکه جنازه در خاک قرار گرفت تسلی خواهی یافت، چون خاک فراموشی می آورد و فراموشی سبب تسلای خاطر می شود. بطلمیوس 14 اندرز رهبان بزرگ معبد دلف را پذیرفت و موافقت کرد جسد طفل را از کاخ سلطنتی اسکندریه به آرامگاه سلاطین مصر ببرند و در آنجا مدفون شود. بدین ترتیب فاجعه ربودن طفل کلئوپاترا از طرف کال خاتمه یافت و آن افسر جوان و زیبا بر اثر لجاجت هم طفل خود را از دست داد و هم متواری شد. من تردید نداشتم کال از مصر خارج شده، چون محال بود آن جوان خارجی بتواند در مصر بماند و شناخته نشود. من یقین داشتم که کال در خارج از مصر به سر میبرد. پیشبینی رهبان بزرگ معبد دلف درست درآمد و بعد از اینکه جسد طفل را به آرامگاه سلاطین مصر بردند و در آنجا دفن کردند، پادشاه مصر مرگ فرزند خود را فراموش کرد و کلئوپاترا هم پس از مدتی یادی از آن طفل نمی کرد. همراهان گرامی، این هم گوشه ای از زندگی پر رمز و راز ملکه نیل بود. امیدوارم از شنیدن این روایت تاریخی لذت برده باشید. اگر دوست دارید همچنان در دنیای داستان‌های شگفت انگیز و تاریخی همراه ما باشید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و با دوستانتون به اشتراک بگذارید. داستان‌های جذابتری در راه. پس تا دیدار بعدی، بدرود.